چربی یا پروتز، کدوم یکی میتونه حجم مناسبی برای پستان ایجاد بکنه؟ در این مورد میخوام توضیح بدم. سلام عزیزان، امیدوارم که از ویدیوهای کانال دکتر 724 خوشتون اومده باشه. اگه اینجوریه لطفاً لایک و یک کامنت قلب برامون تو کامنت ها بذارید که اینا باعث دلگرمی و ادامه تولید ویدیوهاست. ممنونم که از محتوای با کیفیت حمایت میکنید. داستان یه خانومی رو تعریف میکنم که بعد از یک لاغری شدید دچار تحلیل رفتن بافت پستانشون و آویزون شدن بافت پستانشون شده بودن و از خواهرشون چربی گرفته شده و به بافت سینه این خانم تزریق شده که نتایج فاجعه بارش رو دیگه من نمیدونم چطوری عرض کنم خدمتتون که همه بافت چربی چون از یک ژنتیک دیگه‌ای گرفته شده و بدن ما به هر سلول بیگانه‌ای واکنش نشون میده، همه این سلول‌های چربی رو دفع کرده بود و کل سینه این خانم به حالت گلوله و در بعضی از قسمت‌هاش به صورت پس زدن بافت چربی در اومده بود. الان میخوام توضیح بدم که برای بزرگ کردن بافت سینه چربی چه جایگاهی داره. تزریق چربی به بافت پستان یک روش کاملا علمی و کاملا قبول شده هستش، ولی در چه کسانی و در چه شرایطی باید انجام بشه؟ اولا که ما بخوایم کوچکترین تغییری در سایز پستان ایجاد بکنیم، حداقل این تغییر باید 50 cc باشه که به چشم بیاد و معمولا اون خانم هایی که برای تزریق چربی به پستانشون مراجعه میکنن و بافت سینه کوچیکی دارن، خودشون به حدی لاغر هستن که اصلا نمیشه از جایی از بدنشون چربی گرفت که یه 100 cc درست بکنید تا هر دو تا سینه بزنی که 100 cc هم همش ماندگاری نخواهد داشت و در بهترین شرایطش 2/3 از اون میزان در بافت سینه باقی میمونه. این چیزی که به عنوان تزریق چربی به پستان هست در مورد بیمارانی هست که مثلا به عنوان سرطان جراحی شدن و بعد از رادیوتراپی فرو رفتگی هایی در خود نسج پستانشون ایجاد شده برای اصلاح اون دفرمیتی ها هستش، یا جراحی های ماموپلاستی شدن و قسمت بالای سینهشون خالی هست و یک مقدار کمتری چربی نیاز دارن که اون قسمت ها پرتر بشه و زیباتر دیده بشه. و حداقل چربی که عرض کردم ما نیاز داریم که تزریق بکنیم برای اینکه مثلا جای یک پروتز حداقل 150 cc رو بگیره، برای هر 150 cc ما نزدیک باید 250 cc بتونیم در هر طرف تزریق بکنیم که بتونه نتیجه بده. چربی باید از خود فرد گرفته بشه، محل تزریقش باید در همون چربی زیر جلدی بافت پستان باشه، یعنی بین پوست و بافت پستان. چربی که در داخل بافت پستان تزریق بشه به هیچ عنوان نتیجه جالبی نمیده و به صورت گلوله در میاد. حالا ما این چربی رو گرفتیم، تزریق کردیم به بدن این خانم. مشکلاتی که بعد از این تزریق چربی پیش میاد چی هست؟ اولا که امکان داره که مثل هر جراحی که با چربی انجام میشه نکروز چربی در اون اتفاق بیفته. ممکنه کیست چربی در داخل همون قسمت تشکیل بشه. در بررسی های تصویربرداری که ما برای غربالگری های سرطانی انجام میدیم، امکان داره که این تزریق های چربی با اون آرتیفکت هایی که تشکیل میدن در عکس های تصویربرداری موجب سردرگمی همکار رادیولوژیستمون بشن و این ایرادات رو به وجود بیارن. در نتیجه تزریق چربی برای حجم دهی به پستان یک روش مناسبی نیست و بهترین روش برای بزرگ کردن بافت پستان و حجم دادن به پستان استفاده از پروتز هست. خب یه صحبت دیگه ای که هست مقرون به صرفه بودن و ارزیدن اقتصادی پروتز در مقایسه با تزریق چربی است. خیلی از خانم‌ها میگن ما هزینه پروتز رو نمیتونیم پرداخت بکنیم ولی تزریق چربی به نظرشون هزینه‌اش کمتر میاد، در صورتی که اگه ما بخوایم یک تغییر حجم معادل مثلا 300 cc پروتز در سینه یک خانم ایجاد بکنیم، ما حداقل به تزریق 5-6 بار چربی نیاز داریم
چون ما یهویی نمیتونیم یه 700-800 سی سی چربی داخل سینه تزریق بکنیم و انتظار ماندگاریش رو داشته باشیم، چون تغذیه این چربی‌ها، خونرسانی این چربی‌ها دچار اختلال میشه. ما باید حجم‌های کمی رو بزنیم که ماندگاری این چربی‌ها بیشتر بشن. در نتیجه ما مجبوریم چندین بار این تزریق رو انجام بدیم تا نتیجه مطلوبی بگیریم. شما فرض کنین که 5 بار 6 بار به خاطر یک حجم 300 سی سی در هر سینه بخواین بیهوش بشین و هر سری هزینه به خاطر این موضوع پرداخت بکنین که اصلا صرفه اقتصادی نداره. چیز دیگه ای هم که مقایسه میکنن در مقایسه با پروتز برای حجم دهی، استفاده از فیلر یا همون ژل هایی هستن که در سر و صورت تزریق میشن. شما مثلا یک ژلی رو تو چین نازولابیالتون تزریق میکنین، یه سی سی تزریق میکنین و یک نتیجه فوق العاده ای میگیرین، در صورتی که همونطور که عرض کردم برای اینکه از لحاظ چشمی تغییری در حجم سینه ایجاد بشه حداقل 50 سی سی تفاوت باید وجود داشته باشه. 50 سی سی ما باید بتونیم تزریق بکنیم و در هر سینه هم که این 50 سی سی اتفاق بیفته میشه 100 سی سی و شما برای یک سی سی ژلی که برای صورت پرداخت میکنین تقریبا 1-2 میلیون هزینه میکنین که برای این 100 سی سی کاملا مشخصه که اصلا مغروم به صرفه نیست و قابل مقایسه با پروتز نیست این تزریقات چربی یا فیلری که بخواد به بافت پستان انجام بشه.